رئیس جمهوری موقت اوکراین الکساندر تورچینوف گفت عملیات نظامی علیه جدایی طلبان در مناطق شرقی به سرعتی که انتظار می‌رفت صورت نگرفت. می‌خواهم تأکید کنم که عملیات به سرعتی که انتظار داشتیم صورت نگرفت و به این علت پیچیده شده که تروریست‌ها در شهرهای پرجمعیت مستقر هستند و از غیر نظامیان و گروگان‌ها سپر دفاعی ساختند. سفیر بریتانیا در سازمان ملل ضمن اشاره به سقوط چند هلیکوپتر ارتش اوکراین گفت روشن است که روسیه آشوبگران را مسلح کرده است. معترضان صلح‌جو توانایی و امکانات حمله هوایی به سه هلیکوپتر ارتش را ندارند. بنا به گزارش‌ها آنها از موشک‌های زمین به هوای قابل حمل استفاده کردند. ارتش اوکراین روز شنبه در ادامه عملیات نظامی علیه جدایی طلبان به سمت شهر کراماتورسک در 17 کیلومتری جنوب شهر اسلاویانسک پیشرفت کردند و بنا به گزارش مرکز ضد تروریسم اوکراین درگیری شدید با جدایی طلبان در این شهر تلفات انسانی در بر داشته است. در اسلاویانسک نیز گزارش‌های از درگیری‌های نظامی شنیده شده است. ارتش اوکراین با مقاومت شدید جدایی طلبان در این شهر روبرو شد که گفته می شود دست کم 9 کشته در بر داشت. در شهر اودسا ده‌ها تن در درگیری‌های مرگبار بین هواداران دولت اوکراین و جدایی طلبان هوادار روسیه کشته شدند. اکثر قربانیان معترضان هوادار روسیه بودند که در آتش و دود ساختمانی که هواداران دولتی به آتش کشیده شدند محبوس بودند. یولیا تیموشنکو و ویتالی کلیچکو از رهبران مبارزه علیه ویکتور یانوکوویچ و سیاستمداران اوکراین از اودسا دیدن کردند. تیموشنکو روسیه را برای خشونت در اودسا متهم کرد، اما کلیچکو نیروهای امنیتی در این شهر را برای تلفات انسانی سرزنش کرد. باراک اوباما رئیس جمهوری آمریکا و آنگلا مرکل صدر اعظم آلمان روز جمعه به روسیه هشدار دادند در صورتی که به دخالت در اوکراین به ویژه در انتخابات ریاست جمهوری آن کشور که در روز 25 ماه می جاری برگزار می شود ادامه دهد با تحریم های شدیدتری روبرو خواهد شد. روسیه هر گونه دخالت در اوکراین را انکار کرده است. رهبری روسیه باید بداند اگر به بی ثبات کردن اوکراین ادامه دهد و انتخابات ریاست جمهوری آن کشور را مختل کند، ما به سرعت اقدامات بیشتری انجام خواهیم داد، از جمله تحریم‌های شدیدتری که هزینه‌های هنگفتری بر روسیه تحمیل خواهد کرد. خانم مرکل نیز گفت در صورت ادامه تحرکات روسیه در بی‌ثباتی اوکراین، تحریم‌های بیشتر اجتناب‌ناپذیر خواهد بود. مهدی آرامی، صدای آمریکا، واشنگتن.